چیزی نیست. تموم شد. وای خدا. خودم پانسمان کردم. تو برو. داداش ماها خیلی به زن داداش گفتیم ببریمش بیمارستان. حتی من گفتم اقلن بذاره براش پانسمان کنم. خودش گوش نکرد. چرا گریه میکنی؟ چیزی نیست داداش. میخواین براتون چای بیارم؟ نه برو استراحت کن. آفرین برو. کمال ازت کوچیک‌تره. سلما خانم هم از من بزرگتره. تحمل کن. همین. تموم شد؟ اصلا نمیفهمم چرا سر قضیه اظهر و تمنا داری هرس میخوری. این قضیه که همون موقع تموم شد. برای چی دوباره داری تکرارش میکنی؟ این مسائل به این راحتی ها تموم نمیشن. چیزی که من موافق نباشم هیچ وقت جور نمیشه. تو که باید خوشحال باشی که با دخترموت زندگی میکنی. خانواده‌مون هم قوی تر میشن. من شرایطی که دارم و دوست دارم. تو هم اگه خیلی به فکر منی برو یه درس حسابی به داداشت بده. خیلی به خودت مطمئنی؟ مطمئن نیستم. عاشقم. خب وقت داریم همو بشناسیم ولی گوش کن. نمیخوام نه بشنوم. فقط این اظهر نه. باید حق تمنا رو هم بذارم کف دستش. خیلی جالبه دختری که برای 2000 داره کار میکنه میخواد با من رقابت کنه. نگاش کن چه دل خجسته ای هم داره. خوب میدونم که افسر رو حرف من حرف نمیزنه. این که معلومه. اینجا من حکومت میکنم. اینجا یه مگس هم بدون خواست من نمیتونه بپره. چی شده؟ این وقت صبح نشستی به چی میخندی؟ آروم بشین اینجا. برو بشین. میخوام برم خونه مامانم. الان؟ هفته صبحه. آره. هرچی خانم امر کنم. باشه حاضر شو. باشه. آروم باش. فکر کنم الان نتونی راه بری. چند روز دیگه میریم. نه باید برم. الان باید برم. این همه روز گذشته مامانمو ندیدم. این که مشکلی نیست. زنگ بزن. چطوری زنگ بزنم؟ گوشیش خرابه. خب زودتر میگفتی. خودم یه کاریش میکنم. اثر رو میفرستم خونشون، مشکل گوشی رو حل میکنم و بعدم میگم بره مادر رو بیاره اینجا.
لازم نکرده از رو بفرستی. تا الان کم گل کاشته؟ اوه من نمیدونم، فقط مامانمو میخوام. باشه، یه کار دیگه میکنم. خودم میرم دنبالش. باشه؟ نه خیر، من خودم میرم. خیلی خوب. باشه، هرچی خودت بخوای. خوبه؟ जैसे